پیام شاد باش کوروش بزرگ برای جشن نوروز که از 2500 سال پیش به یادگار مانده است. به نام اهورامزدا، خدای بزرگ و دانا، من کوروش شاه شاهان بر این سرزمین نور و فرخندگی جشن باستانی نوروز و میراث ایران زمین را به همه شاد باش میگویم. بگذارید این روز روزی باشد برای تجدید و پاکسازی، روزی برای دوستی و صلح، روزی برای بخشش و همدلی. همانطور که زمین از خواب زمستانی بیدار می شود، بیایید ما نیز دلهایمان را برای آغازی دوباره باز کنیم و با همدیگر برای ساختن جهانی بهتر دست در دست هم دهیم. نوروزتان پیروز، سالی سرشار از شادی و موفقیت برایتان آرزو می کنم. لایک و دیگه به افتخار کوروشم شده بزن و اگه خواستی با تاریخ اصیل ایران آشنا بشی، پیج تاریخ مدرن منبع معتبریه، فالو کن.